سلام، وقت شما بخیر. توی روزهای گذشته یک خبری اعلام شد که یکی از بانک‌ها که تخلف گسترده‌ای از حیث میزان پرداخت تسهیلات انجام داده و اومده یکی از بزرگترین مراکز خرید منطقه غرب آسیا رو که تقریبا میشه گفت بزرگترین مرکز خرید غرب آسیا هست رو احداث کرده با یک سرمایه کلان و این سرمایه هم در واقع با خلق پول تامین کرده. این بانک اومده ادعا کرده که خب من برای اینکه بدهی خودم رو که چیزی حدود 70,000 میلیارد تومنه برگردونم به سیستم بانکی، میخوام این مرکز تجاری و مرکز خرید بزرگ رو برم در بورس عرضه کنم. وقتی در بورس عرضه کردم، مردم اومدن از جیب خودشون پول دادن و سهام اون رو خریدن و سایر شخصیت‌های حقیقی و حقوقی اومدن این رو خریدن. حالا من اون پول از اونا بگیرم، بیام بدم به سیستم بانکی و بدهی خودم رو تسویه بکنم. بانک آینده با واگذاری سهام ایران مال در بورس بدهی این بنگاه را به شبکه بانکی برمیگرداند. مدیر عامل بانک آینده اعلام کرده پس از پایان طرح ساخت بازار ایران مال با واگذاری سهام این بنگاه در بازار سرمایه، بدهی 70,000 میلیارد تومانی این بنگاه به شبکه بانکی پرداخت می شود. بانک مرکزی 3 آبان فهرست وام‌های کلان و اشخاص مرتبط تعدادی از بانک‌ها را به‌روزرسانی کرد. در این به‌روزرسانی بانک مرکزی اطلاعات تسهیلات کلان 18 بانک و مؤسسه اعتباری و تسهیلات اشخاص مرتبط 22 بانک و مؤسسه اعتباری را تا پایان شهریور به‌روزرسانی کرد. تسهیلاتی که پرداخت آنها باید بر مبنای قاعده ای باشد که شورای پول و اعتبار آن را تعیین کرده. طبق قانونی که هست 3% سرمایه پایه رو هر بانک حق داره که به یک شخص حقیقی یا حقوقی تسهیلات بده، اما جمع اینها کلشون بانک ها وام هایی که به اشخاص مرتبط حقیقی و حقوقی میدن نباید بیشتر از 40% سرمایه پایه بشه. قاعده ای که برخی از بانک ها حدود فردی و جمعی آن را رعایت نکردند. بر مبنای اطلاعات منتشر شده در سامانه کدال، بانک آینده نهایتاً مجاز به پرداخت 868 میلیارد تومان تسهیلات به اشخاص مرتبط با خود بوده، اما این بانک بیش از 105 هزار میلیارد تومان، یعنی 120 برابر حد مجاز، تسهیلات مرتبط پرداخت کرده. تسهیلاتی که حدود 70% آن به یک بنگاه خاص پرداخت شده. همچنین این بانک مجاز به پرداخت 65 میلیارد تومان تسهیلات به اشخاص مرتبط به صورت جداگانه بود، اما میزان وام تخصیص یافته به ایران مال که از این مجموعه های بانک آینده است بیش از 1,000 برابر حد مجاز است. وقتی علت این موضوع را از مدیران بانک آینده پیگیری کردیم، مدعی بودند این تسهیلات پرداخت شده به ایران مال با مجوز شورای پول و اعتبار صورت گرفته. اما علیرغم پیگیری های متعدد ما، هیچ یک از مدیران بانک آینده حاضر به مصاحبه در رابطه با این مجوز شورای پول و اعتبار نشدند. در نهایت پاسخ روابط عمومی بانک آینده، آن هم به نقل از یکی از مدیران این بانک، به صورت یک پیام در شبکه‌های اجتماعی به دست ما رسید. وقتی هم که از روابط عمومی بانک آینده خواستیم تا تصویر مربوط به مجوز شورای پول و اعتبار را ارائه کنند، پاسخ دریافت نکردیم. این موضوع را از مدیران بانک مرکزی پیگیری کردیم که صدور همچین مجوزی را رد کردند. حالا مدیران بانک آینده وعده دادند سهام ایران مال را در بورس عرضه کرده و بدهی این بنگاه تجاری را به شبکه بانکی برگردانند. ایران مال مقابل که دو ساختار مالیش داریم انجام میدیم و اتمام پروژه با واگذاری ایران مال با مدل‌های بازار سرمایه دستور کار این خلق پول‌های بی‌ضابطه منجر به رشد روزافزون نقدینگی در کشور شده و با ایجاد تورم تأثیر خود را بر سفره مردم خواهد گذاشت. پیگیر بازگشت بدهی ایران مال به شبکه بانکی خواهیم بود. سارا فضلی، خبرگزاری صدا و سیما. ببینید، گفتم خلق پول کرده این بانک. برای اینکه شما متوجه این موضوع بشید، هر بانکی و هر مؤسسه اعتباری یک سرمایه اولیه و یک آورده اولیه باید برداره بیاره تا بتونه اون بانک یا اون مؤسسه اعتباری رو احداث بکنه. یکی از پیش نیازاش اینه. این سرمایه پایه و سرمایه اولیه هر چقدر باشه، اون مؤسسه نمیتونه بیشتر از 3% اون سرمایه پایه‌ای که آورده رو وام بده به افراد مختلف حقیقی و حقوقی. بعد مجموع وام‌هایی هم که میده، حالا
حالا اون اصطلاح میشه میگن تسهیلات اعطایی، تمام وامایی هم که در جمع در کل میتونه بده نباید از 40% سرمایه پایش تجاوز بکنه. خب حالا این بانک که در واقع بانک آینده است و اومده ایران مال رو ساخته، فقط هم ایران مال رو نساخته، مرکز تجاری دیگه ای هم بانک آینده احداث کرده و شما مثلا یه نمونهش پایین‌تر از پل پارک وی کنار دست اتوبان، خب برید حرکت بکنید با ماشین تو اتوبان میبینید دیگه اون برج بانک آینده رو. موضوع بحث ما نیست، اما به هر حال توجه باید به این بشه که فقط ایران مال نبوده، بانک آینده اومده در مجموع به جای اینکه اون چیزی که مجاز بوده رو پرداخت بکنه، یعنی طبق صورت‌های مالی 868 میلیارد تومان تسهیلات میتونسته به افراد مختلف وام بده، اما اومده چقدر وام داده؟ 105 هزار میلیارد تومان، یعنی 120 برابر حد مجاز. خب معلوم خلق پول کرده دیگه، اون سرمایه پایه‌ای که داشته اومده باش بانک زده 3% رو میتونسته به یک فرد بده و 40% اون رو میتونسته به افراد مختلف بده، اومده 120 برابر حد مجاز یعنی 105 هزار میلیارد تومان وام داده، 70% هم به یک بنگاه خاص یعنی به یک شرکت یک بنگاه تجاری خاص پرداخت کرده. برای اینکه متوجه بزرگی 105 هزار میلیارد تومان بشید، من گفتم که الان یه خانواده 3 نفره که دولت داره بهش مثلا بابت هر نفر 300 هزار تومان یارانه میده، این حدوداً 900 هزار تومان باید در ماه بگیره. خب من میگم حالا با سایر انواع یارانه هایی که داره میگیره مثلا میخوایم اینا رو گرد بکنیم برسیم به یک عددی در حد 1 میلیون تومان. خب 900 هزار تومان رو گرد بکنیم نزدیکش کنیم به 1 میلیون تومان، با این 105 هزار میلیارد تومان دولت میتونه به 105 میلیون خانوار 3 نفره یک ماه یارانه بده، یعنی یارانه یک ماهه در بازی یک ماه که دولت داره پرداخت میکنه برای خانوارهای 3 نفره برای چیزی حدود 105 میلیون خانوار دولت میتونه یارانه واریز بکنه، یعنی چیزی بیشتر جمعیت ایران. ببینید عدد چقدر بزرگه، این اومده یه همچین رقمی رو وام داده و همونجوری که گفتم 70% هم به یک بنگاه خاص داده. این بانک طبق قانون مجوز پرداخت 65 میلیارد تومان تسهیلات به هر شخص حقیقی یا حقوقی به صورت جداگانه داشته، یعنی تونسته نهایتا به یه نفر یا به یک بنگاه یا یک شرکت 65 میلیارد تومان وام بده. بعد اومده وامی که داده به یکی از زیرمجموعه‌اش برای ساخت ایران مال 70 هزار میلیارد تومانه، که خب این 70 هزار میلیارد تومان بدهی که یک بدهی گسترده است، تقریبا میشه گفت بخش عمده ای از همون 105 هزار میلیارد تومانه، میشه بگیم 70% 150 هزار میلیارد تومان رو فقط اومده صرف بانک آینده کرده. این طبق اون عدد خودمون با این 70 هزار میلیارد تومان شما میتونستید برای 70 میلیون خانوار 3 نفره یک ماه یارانه پرداخت بکنید. رقم اینقدر گسترده است. حالا این اتفاق افتاده، خب این بانک تخلف کرده دیگه، یعنی خلق پول کرده. خلق پول هم میدونید تعریفش چیه دیگه، یعنی شما اومدید از چیزی که وجود نداشته، پولی که نداشتید، سرمایه‌ای که نداشتید، اومدید خلق پول کردید، بیش از اندازه‌ام بوده، 120 برابر حد مجاز بوده طبق قوانین و اون تسهیلاتی که انجام شده و همش هم خلق پول بوده. خلق پول یعنی چی؟ یعنی اینکه شما چیزی رو که ندارید خلق می‌کنید، یعنی از جیب بقیه برمی‌دارید، یعنی انگار یه دستگاه چاپ اسکناس بانک آینده گذاشته معادل 120 برابر حد مجاز تسهیلاتی میتونست پرداخت بکنه، خلق پول کرده، پول چاپ کرده و اومده رفته باش ایران مالو ساخته. وقتی شما همچین کاری می‌کنید، از اون کاریری که دارید استفاده می‌کنید، از اون مصالحی که دارید استفاده می‌کنید، از اون امکاناتی که دارید استفاده می‌کنید، اینا رو خودتون کسب نکردید، اینا رو با چاپ پول بردید سر کار، اینا رو با چاپ پول خریدید اونجا روی هم آجر گذاشتید و اون مجموعه رو ساختید. بله یک ثروتی روی زمین شکل گرفته، اما این در واقع از محل دارایی‌های عمومی بوده. تنها کسی که در طبق قانون در هر کشور اجازه خلق پول باید و مجوز خلق پول باید داشته باشه، به نوعی میشه گفتش که به صورت ویژه در اختیار دولت هاست، که حالا بحث استقراض دولت از بانک‌های مرکزی و از بانک مرکزی مطرحه. اگر بانک‌ها میان این کارو می‌کنن، این هم باید تحت نظارت دولت و با اجازه دولت باشه. بانک‌های خصوصی به صورت بی‌قاعده‌ای توی کشور ما که حالا نمونهش بانک آینده است، همچین مجوزی رو بهش دست پیدا کردن، در صورتی که تو خود آمریکا هم که بانکداری به نوعی میشه گفتش که به این شکل مدرنش اونجا متولد شده، خیلی از بانک‌ها یعنی عمده بانک‌ها اجازه خلق پول ندارن، یعنی اونجا بانک‌های تجاری صرفاً اون بانک‌هایی که فدرال رزرو به اونها مجوز میده اجازه خلق پول دارن و سایر بانک‌ها که عمدتاً بانک‌های سرمایه‌ای هستن اجازه خلق پول ندارن. به خاطر این شما میشنوید اونجا بانک‌ها ورشکست میشن وقتی بحران اقتصادی اتفاق افتاد، همینجوری شما میشنوید که 1000 تا 2000 تا 3000 تا تعداد بالا بانک‌ها ورشکست میشن. این
چه بانکایی بودن؟ بانکای سرمایه‌ای بودن، یعنی بانکایی بودن که باید پولشون از دولت بانک مرکزی نمی‌گرفتن، اینو باید از مردم می‌رفتن می‌گرفتن. اونا حق خلق پول نداشتن، باید می‌رفتن از مجموعه هایی که پول دارند اونا رو ترغیب می‌کردن، اونا رو برشون تبلیغ می‌کردن و اونها رو متمایل می‌کردن به اینکه بیان در بانک اونا سرمایه‌گذاری کنن که حالا اینا برن با اون توانمندی که دارن برن برای اینا سرمایه‌گذاری کنن. اگر بانک آینده میرفت از مردم این پول رو جمع می‌کرد، مثل همین الان که می‌خواد بره این سهام خودش رو در بورس عرضه کنه، اولش میرفت این کارو می‌کرد، مردم متمایل به این کار می‌شدن، می‌مدن سرمایه خودشون در اختیار این بانک می‌ذاشتن، این ایران مالو می‌ساخت، خب اشکالی نداشت، یعنی پول خلق نمی‌شد، مردم از پول خودشون آورده بودن در اختیار این مجموعه گذاشته بودن و این مجموعه رفته بود ایران مالو ساخته بود. اما این ابتدا به ساکن رفته یه همچین تخلفی بزرگی کرده، بعد تو این تخلفی که کرده این پول رو آورده باش ایران مالو ساخته، خب طبیعتاً شما میدونید این رقم، این رقم گسترده، این 70000 میلیارد تومان، حالا من میتونم اینجا برای شما بدهی، همین الان بدهی دولت به قرارگاه مثلا سازندگی خاتم رو جستجو کنم که ببینید طبق آخرین برآوردها چقدر باید دولت بابت پروژه، خب میدونید قرارگاه خاتم عمدتا میاد توی پروژه های بزرگ مقیاسی که خیلی ها نمیتونند توش وارد بشن، مثل ستاره خلیج فارس و امثال هم وارد میشه و میاد کمک میکنه به دولت از این حیث. الان اگر من بخوام این رقم رو به دست بیارم طبق آخرین آمارها که ببینید چقدر، یعنی این بودجه که این 70000 میلیاردی که صرف ایران مال شده، خب میتونست صرف سازندگی بشه در کشور، میتونست کشور رو بسازه، میتونست کشور رو آباد بکنه، میتونست صرف سازندگی بشه. حالا این بانک اومده با این تخلفی که کرده اینو صرف چه چیزی کرده، صرف چه کاری کرده؟ ساخت یک مرکز تجاری کرده که قطعا اگر دولت خواست این کارو بکنه، یعنی همچین پولی رو خلق بکنه، صرف همچین کاری نمیکرد، میبرد حالا به حال یا یارانه میداد یا صرف حقوق و دستمزد میکرد، یا اگر هم قرار بود کار عمرانی بکنه، فقط اینجا یه قلم مثلا دارم میبینم، یکی از اعدادی که اعلام شده در مورد بدهی دولت به قرارگاه سازندگی خاتم الانبیا 50000 میلیارد تومانه، یعنی قرارگاه سازندگی خاتم الانبیا مثلا یه قلم طبق آخرین برآوردهایی که اینجا من میتونم پیدا بکنم حدود 50000 میلیارد تومان به قرارگاه خاتم بدهی داره. این رقم رقم قابل توجهیه، ولی باز ببینید کمتر از این 70000 میلیارد تومان است. خب شما همین 50000 میلیارد تومان هم بذارید مبنا، ببینید یک قرارگاهی که کار ساختن ستاره خلیج فارس ساخته، انواع اقسام پروژه های بزرگ، خیلی از صدا و پل ها و اتوبان ها، خطوط ترانزیتی رو یا ساخته داره میسازه، دولت بهش 50000 میلیارد تومان بده کاره. این بانک آینده اومده 70000 میلیارد تومان فقط صرف این مجموعه ایران مال کرده، چیزی که فقط میتونست 65 میلیارد تومان مجاز بوده، اومده بیش از 1000 برابر حد مجاز، یعنی 70000 میلیارد تومان صرف این کار کرده. خب حالا این همچین تخلف بزرگی کرده، رقمی که مثلا قرارگاه خاتم با 50000 میلیارد تومانش این همه کار عمرانی کرده، رفته یه چیزی که در اولویت نبوده، رفته یک مرکز تجاری ساخته، حالا این مرکز تجاری با این طول و عرض و ابعاد به هر حال یه ثروتیه که به این شکل از منابع عمومی صرف شده و اون مجموعه با اون عرض و طول و ابعاد بدون اینکه اولویت اصلی کشور باشه، ما اینقدر پروژه های نیمه تمام بزرگ مقیاس داریم که اگر این منابع میمه صرف اونا میشد، خب خیلی از پل ها و اتوبان ها و جاده های ترانزیتی و خطوط ریلی و همین مثلا خط ترانزیتی نمیدونم رشت آستارا و اون کریدورهایی که مسیرهای انتقال کالا و خدمات هستن که میتونن چقدر هم درآمد برای کشور داشته باشن، خب میتونه اینا رو تکمیل بکنه، نرفته اینا رو تکمیل کنه، رفته اونجا این تخلف بزرگ شکل گرفته. و حالا سرپرست این بانک میگه که آقای مرادی که خب به صدا و سیما گفته ما میخوایم اینو ببریم توی بورس بفروشیم، بعد بیاریم این رو بدهیمونو بدیم. پس اولا این اومده از منابع عمومی این کارو کرده، یعنی اون پولی که متعلق خودش نبوده، نداشته، خلق پول کرده، چیزی که میگم حتی تو ایالات متحده هم به بانکای سرمایه گذاری مثل شبیه بانک آینده که بانک خصوصی هم از دولتی هم نیست اجازه داده نمیشه، تو ایران این مجوز متأسفانه بهش ارائه شده. بعد اومده یه همچین رقمی 20000 میلیارد تومان بالاتر از بدهی دولت به قرارگاه خاتمه سپاه که کار سازندگی در کشور میکنه، کار عمرانی میکنه، اومده خلق پول کرده و این مجموعه رو ساخته 120 برابر اون حد مجازی، همچین تخلفی کرده. حالا چرا باید این بانک اجازه داشته باشه بره در بورس و اون کاری که اول باید میکرد، یعنی اول باید میرفت از مردم، از سرمایه‌گذاران پول رو میگرفت به عنوان بانک سرمایه‌ای، بعد میرفت اینو میساخت، حالا که اومده از جیب همه برداشت میره بدهی خودش رو، حالا قطعا این بدهی 70000 میلیارد تومانی به ارزش روز نیست، یعنی اگر روزآمد بشه باید قیمت روز این مرکز تجاری به بانک مرکزی برگردونده بشه، یعنی دقیقاً باید شما یه برآورد دقیق بگیرید ببینید امروز ایران مال چقدر میارزه، هر چقدر میارزه اون پولیه که جایگزین اون 70000
میلیارد تومانه، نه اینکه 70000 میلیارد تومانی که مثلا شما در سالهای گذشته گرفتی اینجا رو ساختید حالا این رو ما بخوایم برگردونیم، نه، ارزش روز این بدهی رو اصل و فرعش با هم. خب چرا باید بریم اصلا در بورس؟ یعنی دوباره ما از مردم پول بگیریم بیایم به بانک برگردونیم؟ خب این مجموعه باید ابتدا به ساکن به درآمدزایی برسه، فعالیت بکنه، یعنی یکی از راه‌های اینه دیگه، فعالیت بکنه، درآمد کسب بکنه، از محل درآمد خودش بیاد بدهی خودش رو و معادل ارزش واقعی بدهی خودش رو برگردونه. چرا بره در بورس عرضه بشه؟ برای اینکه موضوع اینو برگردونیم. به نظر میرسه با توجه به اینکه این از منابع عمومی، از سرمایه‌های عمومی، از پول که صرفاً انتشار اون باید در اختیار دولت باشه و با اجازه حاکمیت اتفاق بیفته و باید ازش حفظ و حراست بشه از این ارزش این پول، به نظر میرسه که این اومده به صورت غیر قانونی. اولا توی حجم و ابعادی که بیشتر از حد مجاز و تعاریف قانونی موجود هست این خلق پول و خلق نقدینگی اتفاق افتاده. بعد اومده یک چیزی که در اولویت کشور نبوده. ببین اولویت کشور سازندگی، اولویت کشور پروژه‌های نیمه تمام ملی و بزرگیه که میتونه هر کدومش یک سنگ بزرگی رو از مسیر راه پیشرفت کشور برداره، مثل این راه‌های کریدوری و مثل ستاره خلیج فارس و همسالهم که کشور رو از تحریم بنزینی نجات میده. در اولویت نبوده، رفته یک چیزی که اولویت کشور نبوده صرفش شده، از منابع عمومی بوده، انگاری که بانک آینده رفته دستگاه چاپ اسکناس گذاشته کار غیرقانونی انجام داده، پول چاپ کرده، بعد برده پول کارگرایی اونجا رو داده، مصالح اونجا رو تامین کرده و اونجا رو ساخته. این اتفاق کاملا از زوایای مختلف توش تخلف صورت گرفته، خلاف قانون عمل شده. پس نباید اجازه داده بشه که این بیاد یک خلاف دیگه، یک اشتباه دیگه هم بیاد به این اشتباه اضافه بشه، بره در بورس، بره در بورس پول از مردم جمع بکنه، بخواد بیاد بدهی خودش رو برگردونه. نه، یک راه اینه که بله این مجموعه باید آرام آرام فعال بشه، به درآمدزایی برسه، از درآمد خودش بدهی خودش رو برگردونه. و نکته بعد اینه که این 70000 میلیارد تومان راه حل بهتر اینه. این دیگه متعلق به بانک آینده نیست، چون از محل خلق پول ببینید بانک آینده زمانی میتونست این بگه من متعلق به من این مجموعه که طبق قانون عمل میکرد، یعنی انقدر سرمایه پایه میداشت، انقدر پول آورده میداشت که اگر میومد معادله 3% اون پول رو به یک فرد حقیقی حقوقی میداد توی زیر مجموعه خودش میشد 70000 میلیارد تومان. یعنی انقدر سرمایه بزرگی میداشت میومد همچین کاری میکرد. خب اینو نداشته دیگه. پس وقتی که این منابع رو نداشته اومد خلق پول کرده از جیب من و شما برداشته، ایران مال دیگه مال بانک آینده نیست، ایران مال مال همه مردم ایرانه، خصوصا اون طیفی که بیشترین ضربات رو از تورم خوردن، خصوصا اون طیفی که بیشترین آسیب رو از کاهش ارزش پول ملی، یعنی اون طیف حقوق بگیر و زحمتکش و کارگر و کارمندی که معمولاً دارایی‌های اولیه نداره، خصوصا اون طیف که بیشترین ضربه رو از تورم ها دریافت کردن، اونها صاحب این مجموعه هستن. و راه حل درست اینه که این مجموعه، خب به هر حال یک تلاش مدیریتی ما نمیتونیم انکار بکنیم که صورت گرفته، حالا درست تخلف هم بوده، اگه اینها رو بخوایم ارفاق بکنیم دیگه نباید ارفاقم در این حد باشه که وردنیم ببریم اینو در بورس عرضه کنیم، نه، ارفاقم در این حد باشه بگیم حالا بالاخره اگر یه همچین تخلفی صورت گرفته، این اومده روی زمین یک ثروتی ایجاد شدن، یک ایران مالی اونجا مشخص وجود داره. خب تخلف صورت گرفته، بیش از حد مجاز خلق پول شده 120 برابر، از منابع نداشته، از منابع عمومی اومده صرف اون پروژه شده که اولویت نداشته، همه این تخلفات کاملا درست، اما به هر حال یک ثروتی روی زمین شکل گرفته. متاسفانه بعضی میان همین منابع رو جابجا میکنن و هیچ ثروتی روی زمین شکل نمیگیره، اون خب خیلی بدتره. اما چون این مجموعه ساخته شده، البته میگم باید به این مجموعه این فشار هم آورده بشه که اون مجموعه رو درآمدزا بکنه، چون مجموعه ارزی فرید طویلی که اونجا شکل گرفته معلوم نیست کی بتونه سرمایه‌گذاری که درش شده رو برگردونه. واقعا خود راه اندازی اونجا و خود فعالسازی و درآمدزا کردن اونجا، اقتصادی کردن اونجا خودش یک مسئله بزرگه که به نظر باید یکی از تکلیف‌هایی که گردن سازندگان اونجا گذاشته میشه اینه که آقا شما یک بازه زمانی مشخص فرصت دارید که اینجا رو برسونید به یک مجموعه سودآور و درآمدزا، و حالا شما باید هزینه حالا مدیریتی این مجموعه رو که حالا بالاخره اومدن مدیریت کردن، مجموعه بانک آینده و زیر مجموعهش که اومدن اونجا رو مدیریت کردن، اونجا رو ساختن، بالاخره یه هزینه‌ای داره دیگه مدیریت ساخت اون مجموعه. اما وقتی این هزینه رو براشون در نظر گرفته شد، خود اون مجموعه مال اینا نیست، انگار مردم ایران اومدن سرمایه‌ای که تازه اینا می‌خوان برن از بورس جمع کنن، نه، قبلا به اینا دادن، الان دیگه اینا حق ندارن برن از بورس سرمایه جمع بکنن، قبلا طبق تخلفاتی که اینا صورت دادن جیب مردم برداشتن، انگار اینا اومدن بدون اجازه مردم و با این تخلفاتی که صورت گرفته که طبق قانون اجازه نداشتند، پول از جیب مردم برداشتن رفتن اونو ساختن. خب حالا با ارفاق میتونیم بگیم خب شما اینو ساختید، این هزینه مدیریتیتون
این هزینه سازوکار تشکیلاتیتون که اینجا رو ساختید، اما سرمایه این مال کی بوده؟ مال مردم بوده دیگه. پس ایران مال مال مردمه، باید بیاد بره در اختیار مثلا ستاد اجرایی یا مثلا بنیاد مستضعفان یا مهمتر از همه کمیته امداد قرار بگیره. شما هم موظفید اینجا رو به سوددهی برسونید، اینجا رو تبدیل کنید به یک بنگاه سودآور اقتصادی و حالا از منافع اینجا مردم بهره مند بشن. شما هم تنها چیزی که عایدتون میشه مالکیت اینجا نیست، فقط اون هزینه های مدیریتی که صرف ساخت اینجا کردید. این راه حل درسته و به نظر من در غیر این صورت هر اتفاق دیگه بیفته تخلف بزرگه و همه باید حواسشون باشه که بالاخره این اتفاقاتی که الان داره تو کشور میفته باعث میشه ما تو این شرایط از این موضوعات و از این تخلفات صرف نظر بکنیم و حواسمون پرت بشه. باید کاملا توجه بشه که چه اتفاقی افتاده، چه جرمی صورت گرفته، چه تخلفی صورت گرفته و راه حل درستش چیه. اگر از سرمایه های مردم اونجا ساخته شده با این تخلفات با ارز طول عجیب و غریبی که گفتم، کل تخلفاتش میشه 105 میلیون خانوار سه نفره رو بهشون بنزی یک ماه یارانه داد، تخلفاتش بابت بانک آینده میشه برای 70 میلیون خانوار سه نفره یارانه 1 میلیون تومانی پرداخت کرد به بازه یک ماه، در یک ماه پرداخت یارانه تقریبا میشه گفت 20000 میلیارد بیش از بدهی دولت به قرارگاه سازندگی تخلفی که بانک آینده در ساخت ایران مال انجام داده. پس این مجموعه در اختیار مال مردمه، این کاملا باید مطالبه صورت بگیره و فقط اینها اگر بخوایم در حقشون ارفاق بکنیم به نوعی باید اون سرمایه تشکیلاتی و سرمایه مدیریتی ساخت این مجموعه رو بهشون برگردونده بشه. بالاخره اینا یه حق و زحمه بابت این فرایند با وجود این تخلفاتی که متوجه انجام دادن حالا بهشون تعلق بگیره و اینکه این مجموعه رو برسونن با این پیش شرط که برسونن به توانمندی گردش و چرخش مالی و سوداوری، یعنی جایگزین این تخلفاتی باشه که تا الان انجام دادن، یعنی معادل تخلفاتی که انجام دادن، حالا موظفن بیان چیکار بکنن توی مجازات جایگزین. پیشنهادی که میتونیم ما انجام بدیم دیگه، یه موقع شما میرید یه نفر رو میندازیدش مثلا توی زندان میبریدش، نمیدونم جرم انگاری میکنید بابت یک قضیه‌ای به انقدر جرمی مالی و نمیدونم انقدر حبس و اینها، یه موقع نه میاد توی مجازات جایگزین میگید حالا شما مجازاتتون اینه که این مجموعه رو برسونید به با تضمین‌های مشخصی که ازشون گرفته میشه برسونید به گردش اقتصادی، برسونید به یک فعالیت اقتصادی سودمند که بتونه سودآور باشه و خب بله اون هزینه مدیریتی و هزینه نیروی انسانی برای ساخت این مجموعه، گرداندن این مجموعه رو هم براتون در نظر میگیرن، اما اصل این مجموعه متعلق به مردمه. مثلا میتونن نهادهای گفتم مثل کمیته امداد و امسالم که متکفل اون قشن مستضعف جامعه هستن یا بنیاد مستضعفان که اینها رو باید بهشون برسن و اینها هم در واقع از این جنس فعالیت‌های ایران مال بیشترین ضربه رو خوردن. این 70000 میلیارد تومان پولهایی که خرج شده بیشترین ضربه رو به کسانی زده که زیر مجموعه کمیته امداد، بنیاد مستضعفان و ستاد اجرایی هستن و حالا این متعلق به این مجموعه ها بشه از نظر مالکیت، یعنی متعلق به مردم و فقط سازندگان این مجموعه یعنی سازندگان ایران مال هزینه‌های نیروی انسانی و هزینه‌های مدیریتیشون رو بگیرن و در جرم و مجازات جایگزینم به واسطه این تخلفات گسترده‌ای که صورت دادن موظف باشن توی بازه زمانی مشخص با تضمین‌های مشخصی که ازشون گرفته میشه این مجموعه رو به سوددهی و فعالیت اقتصادی برسونند که سودآور باشه. ممنون از اینکه توجه کردید و وقت گذاشتید. وقت شما بخیر.